درود به همگی. بحثی که امروز میخوایم راجبش حرف بزنیم acetaminophen toxicity. تنبه اصلی موضوع از کتاب Black Belt 5 Minutes Small Animal Emergency Book هستش. acetaminophen toxicity موضوع خیلی رایجیه برای کلینیسیانا، مخصوصا توی اورژانس. acetaminophen یا N-acetyl P-aminophenol یه دارویی که به شکل خیلی رایجی به صورت over the counter مردم میتونن خریداریش کنن در سراسر دنیا، در اکثر جاها، و به شکل به اسم رایج تایلنول یا پاراکتمال شناخته شده است. acetaminophen مثل انسید ها خاصیت ضد تب و ضد درد داره، اما حواسمون باشه acetaminophen یک انسید نیست و خاصیت ضد التهابی نداره. بر همین مخصوصا اونایی که تجربه سردرد دارن بعضی به تایلنول جواب میدن اگر که فقط درد باشه، و اونایی که التهاب دارن تایلنول روشون جواب نمیده. acetaminophen توی سگ‌ها، گربه‌ها و فرت میتونه مسمومیت ایجاد بکنه. حالا این مسمومیت به دو حالت اتفاق میفته، یا به شکل تصادفی بیمارمون اکسپوز میشه به این دارو، و یا اینکه اونر نمیدونه که این مسمومیت زا هست و به فرت و یا گربش میده دوزای پایین، و اینکه بعضیا برای درد مخصوصا تو سگ‌های مسن‌تر که اوستئوآرتریتیس دارند و اینکه نخوان از دکتر استفاده کنن، خیلی روتین بعضیا میبینم که میان تایلنول میدن، ولی خب اگه تاکسیک دوزش حواسشون نباشه میتونه دچار مسمومیت در سگشون بشه. دوز مسمومیت زا در سگ‌ها، دوزی که من خودم تو اورژانس همیشه تو ذهنم نگه میدارم برای سگ‌ها 100 میلی گرم پر کیجی، ولی بالای این 100 میلی گرم پر کیجی به بالا. توی اینجا نوشته بین 100 تا 150 میلی گرم پر کیجی، یعنی بالاتر از این دوز. توی گربه ها بالاتر از دوز 10 میلی گرم پر کیجی رو من همیشه در نظر میگیرم، اما توی این رفرنس برای گربه ها و فرت نوشته 10 تا 50 میلی گرم پر کیجی. من برای اینکه خودم یادم بمونه توی سگ ها اگر کلاینتی زنگ بزنه اگر توی سگ بالای 100 و یا بالای 100 میلی گرم پر کیجی باشه میگم مریض رو بیارن، بالای 10 میلی گرم پر کیجی در گربه باشه میگم مریض رو بیارن. مسمومیت با acetaminophen با یکی از روش های آسیب زدنش ایجاد متهموگلوبینمیاست، یعنی تخریب هموگلوبین و تبدیلش به متهموگلوبینه، مخصوصا تو گربه ها. توی سگ ها این کمتر رایجه. توی سگ ها آسیب اصلی تری که ایجاد میکنه هپاتوتاکسیسیتیه، یعنی آسیب کبدی که مخصوصا نکروز سلولای کبدی رو ایجاد میکنه. این هپاتوتاکسیسیتی توی گربه ها کمتر رایجه. یکی از دلایلش اینه که انقدر گربه زود از همون متهموگلوبینمی از بین میره که اصلا به هپاتوتاکسیسیتی نمیرسه. علائم مسمومیت با acetaminophen علائم خیلی گسترده میتونه باشه. میتونه از بیحالی، بی‌اشتهایی، تورم صورت و پنجه ها، استفراغ، مشکلات تنفسی مخصوصا دیسترس تنفسی، حیوان میاد با حالت پنتینگ و رسپیراتوری دیسترس. وقتی میوکس ممبرین رو نگاه میکنیم قهوه‌ای یا دارک سیاه، و گاهی وقت حیوان میتونه اکتریک باشه یا زرد باشه گامش، یا مخصوصا پوست بدنش، به خاطر انمیای شدیدی که acetaminophen تاکسیسیتی ممکنه ایجاد بکنه. گاهی وقتا آسیب کلیوی هم میزنه. برخلاف اکثر تاکسیسیتی ها ما برای acetaminophen تاکسیسیتی یه آنتیدوت داریم که حواسمون باید به این آنتیدوت باشه. اسم آنتیدوتمون هم N-acetylcysteine یا NAC هست. N-acetylcysteine نکته خیلی مهمیه و کمک میکنه که پروگنوزیس رو بهتر بکنه در کنار درمان حمایتی یا سپورتیو کیری که ما برای مریضمون انجام میدیم.
حالا اتیولوژی یا روشی که آسیتامینوفن اثر میکنه رو بدن چیه؟ آسیتامینوفن یه کوکس 3 اینهیبیتور هستش، یعنی کوکس 3 اینهیبیتور هستش. ما کوکس 1، کوکس 2 و کوکس 3 داریم. آسیتامینوفن به دو روش متابولیزم میشه داخل بدن. روش اصلیش اینطوریه که میاد از روش در راستای کانژوگیشن تبدیل به 2 تا ترکیب غیر فعال به اسم گلوکورونید و ترکیبات سولفات میشه. یه روش دیگه هم، یه مسیر دیگر هم میتونه طی بکنه از طریق سیتوکروم P450، یعنی آنزیم P450 که یک مسیر اکسیداتیو هست، تبدیل به ترکیبات سمی بشه. ترکیب سمی که توی مسیر P450 ایجاد میشه اسمش N-acetyl para-benzoyluramine هست، به شکل اختصار NAPQI. اینم باید حواسمون به این ترکیب سمی باشه. بس میاد زمانی اتفاق میفته که میزان تولید این ترکیب سمی بالا میره و ما از این مسیر اول در واقع سرکوب میشه یا که ازش ما کمتر ایجاد میشه. ما بیشتر ترکیبات به جای ترکیبات غیر فعال ما ترکیب فعال مسمومیت‌زایی به اسم NAPQI داریم و در نهایت این NAPQI میتونه تاثیرات منفی روی گلوبولای قرمز و سلولای کبدیمون بذاره از طریق آسیب اکسیداتیو. آسیتامینوفن خیلی سریع از طریق معده و روده جذب میشه. مثلا خودمون تایلانول میخوریم، نهایتا نیم ساعت یا 1 ساعت بعد حالمون بهتر میشه یا دردمون میره. پس خودمون تجربه کردیم، میدونیم تو حیوانام همینه، چون جذب سریع معده و روده‌ای داره به شدت جذب میشه و ما اون حد اکثر میزان تو وجود آسیتامینوفن در خون رو توی 30 دقیقه تا 1 ساعت اول بعد اینجکشن داریم. Alright. خب حالا چه سیستم‌هایی تحت تاثیر قرار میگیرن؟ سیستم اولیه سیستم گاستروینتستیناله. ما معمولا علائم خیلی محو و وسیعی داریم توی آسیتامینوفن تاکسیسیتی. خیلی علائم اختصاصی وجود نداره. ما تو شاهد علائم شدید گوارشی هستیم، یکی از ایناست، و در نهایت علائم گوارشی که در اثر آسیب کبدی ایجاد میشه ممکنه ببینیم. علائم گوارشی مثل استفراغ و جور چیزا که حالا جلوتر دوباره بهش اشاره میکنه. خب دیگه کجای حیوان ممکنه آسیب ببینه؟ پوستش و اگزوکراین. اسکین و اگزوکراین ممکنه آسیب ببینه. یعنی چی؟ چیزی که رایج میبینیم مخصوصا تو گربه ها تورم صورت و پنجه هستش. ما اینا هم تو گربه میبینیم هم توی سگ ها میبینیم. چرا اتفاق میفته؟ مکانیسمش فعلا مشخص نیستش. چیز دیگه هم که تو پوست حیوان میتونیم ببینیم زردی یا اکتروس هستش. زردی هم به خاطر آسیب کبدیه. پس ما زردی رو بیشتر توی سگ ها میبینیم. چرا؟ چون آسیب کبدی توی سگ ها بیشتر اتفاق میفته و یعنی اصلا به مرحله میرسن. سیستم بعدی که تحت تاثیر قرار میگیره سیستم همیک، لیمفاتیک و ایمیونه. در واقع سیستم ایمنی، لنفاوی و خونیه. یعنی چطور؟ اون NAPQI میاد تاثیر اثر اکسیداتیو منفی میذاره روی گلوبولای قرمزمون و مولکولهای هموگلوبین رو تبدیل میکنه به متهموگلوبین و متهموگلوبین و در راستای از بین رفتن گلوبولای قرمزمون ما هینز بادی میبینیم داخل خون، داخل بلاد اسمیرمون و در نهایت ما یک هینز بادی انمیا یا کمخونی که درش هینز بادی میبینیم رو شاهد هستیم. خب سیستم بعدی دیگه که آسیب میبینه سیستم تنفسیه. تصور کنید دیگه ما هموگلوبین سالم خیلی کم شده
به جاش متهموگلوبینی داریم که نمیتونه اکسیژن رو حمل بکنه و در نهایت ما دچار کم بوده اکسیژن یا هایپوکسیا و رسپیراتوری دیسترس هستیم. خب در مرحله بعد شاهد آسیب قلبی کاردیوواسکولار سیستم هستیم. چه اتفاق میفته؟ از یه طرف هایپوکسیا داریم، کمبود اکسیژن داریم، از یه طرف کمخونی داریم، انمیا داریم. به خاطر انمیک هایپوکسیا قلب وارد شوک میشه که در واقع این شوک ثانویه به اون کمخونی و کمبود اکسیژنه. سیستم بعدی که آسیب میبینه سیستم هپاتوبیلیاریه، سیستم کبدی صفراوی مونه. سلولای هپاتوسلولارمون آسیب میبینن به خاطر اینکه این NAPQI خیلی علاقه داره به چربی باند بشه و ما سلولای چربی داخل کبد داریم و وقتی باند میشه باعث نکروز سلولای کبدی میشه. مرحله بعدی سیستم عصبی مونه. میدونیم که به خاطر آسیب کبد ما میتونیم هپاتیک انسفالوپاتی داشته باشیم. آسیبی که آسیب‌های عصبی که ثانویه به آسیب کبدی ایجاد میشه. سیستم بعدی که ممکنه حتی تو دوزای تاکسیسیتی پایین هم شاهد باشیم، حتی دوز غیر تاکسیک هم ممکنه این سیستم رو اذیت بکنه. سیستم افتالمیکمونه، سیستم چشمیمونه. خیلی رایج میبینیم که KCS یا کراتوکانجکتیوایتیس سیکا یا همون درای آی سیکنس به خاطر مسمومیت با آسیتامینوفن توی سگ‌ها مخصوصاً حتی تو دوزهای کم، دوزهایی که اصلا تاکسیک نیستن اتفاق میافته. و در نهایت اگه دوزی که حیوان خورده خیلی زیاد باشه، دوز بالایی باشه، ممکنه سیستم کلیوی و ادراری رو تحت تاثیر قرار بده، سیستم رنال و یورولوژیکمون رو. باعث از طریق آسیب زدن به توبولهای کلیوی ما شاهد تاثیرات منفی هستیم. اما تا الان این آسیب کلیوی و ادراری رو ما در انسان فقط ریپورتش رو شنیدیم. بسیار خوب. میریم قسمت بعدی. حالا چطور مثلا این آیدیا رو میگیریم که مریضمون آسیتامینوفن تاکسیسیتی داره؟ ما دنبال ریسک فاکتورها هستیم. پاپیا و حیوانات جوان‌تر مثل اینکه بیشتر اکسپوز میشن به این آسیتامینوفن تاکسیسیتی، به خاطر اینکه خیلی حس کنجکاوی و در واقع فضولن، سرشون تو همه چی میزنن و خیلی هم کنجکاون و در سرسازن. من به اسم ترابل میکر من معمولا اینا رو صدا میکنم. نئونیت ها، اونایی که خیلی کوچولوان و یا مریضی که سن بالایی دارن یا اونایی که اوردی مشکل کبدی دارن میتونن تحت ریسک بالاتری باشن برای این مسمومیت، به خاطر اینکه کبدشون یا حالا خیلی کوچولوان، سیستم همه متابولیسمشون دیلی داره و ابنرماله، یا اینکه خیلی پیرن و اوردی کبد از کار افتاده و متابولیزه کردن ترکیبات سمی براش سخته. گربه ها بیشتر از فرت و سگ ها حساس هستن به این آسیتامینوفن. به خاطر چی؟ به خاطر اینا آنزیم گلوکورونیل ترانسفراز خیلی کمتر دارن تو بدنشون. این آنزیمیه که میاد آسیتامینوفن رو متابولیزه میکنه و اون رو تبدیل به ترکیبات سولفاته میکنه که در واقع ترکیبات غیر فعالی هن و جذب نمیشن، جذب گوارشی نداریم ازشون، برای آسیب سمی نمیذارن. اما چون گربه ها این آنزیم گلوکورونیل ترانسفراز رو خیلی ازش کم دارن، ما شاهدیم که ترکیبات سمی NAPQI بیشتر درشون تشکیل میشه و آسیبای ثانویه‌اش رو میبینیم. پس بچه گلوکورونیل ترانسفراز انزایم خیلی چیز مهمیه، اینو حواسمون باشه. گربه ها حساسن چون این رو به شدت کم دارن، نه اینکه ندارن، خیلی کم ازش دارن. خب هموگلوبین گربه ها هم خب چه اتفاقی میفته؟
به صورت عمده‌تر ما این NAPQ تو گربه ها کاری که میکنه میره RBC رد بلاسر رو تخریب میکنه و تولید متهموگلوبین میکنه. علت دیگه ای هم که اصلا بیشتر متهموگلوبین میاد تو گربه اتفاق میفته به خاطر اون ساختار خاص گلوبولای قرمز گربه هاست. گلوبولای قرمز گربه ها 8 تا سولفایدریل گروه داره، یعنی ساعد 8 تا گروه سولفایدریله که بقیه گونه های حیوانی 4 تا داره. این باعث میشه که RBC شون بیشتر حساس بشه و مستعد بشه به آسیب های اکسیداتیو و بنابراین تو بازه زمانی خیلی کم بعد از اینجشن با دوز خیلی پایینتر ما شاهد اثرات سمی بالاتری تو گربه ها هستیم که اولین چیزی که تیپیکال میبینیم متهموگلوبینمیا هست. و در نهایت ما یه بنیزی داریم که اونر به اون میگه که آره مثلا من الان 1 ماه دارم به سگم چون لیمپینگ داره تایلنول میدم، پس سابقه شکل مصرف مزمن دارو داره. خب معمولا کلاینت من اکثرا این داستان دارن که قوطی تاینلول تو اتاق بچه‌م بوده یا شوهرم استفاده کرده یا درش رو خوب نبسته یا اینکه سگم رفته قوطی رو پیدا کرده جویده درش رو باز کرده و حالا کل دارو ریخته کف زمین. معمولا هم اینا اصلا ایده ای ندارن چقدر از این دارو مصرف شده، اصلا چقدر تو بطری مونده و من معمولا با یه دوز نادونسته ای پرزنت میشن. خیلی وقتا ممکن حتی علایم نداشته باشه. خب پس یکیش اینه که سگ کنجکاو بوده رفته سراغ قوطی درشو جاییده و قوطی ریخته و اونم رفته مصرف کرده، یا اینکه اونر عمدن خودش داده نمیدونسته اصلا این مسمومیت زاره، و یا اینکه مریضی میاد که علائم تیپیکال اسیتامینوفن تاکسیسیتیه. حالا پایین تر توضیح میدیم که چه علائمی رو ما دنبالشه. علائم اولیه همیشه گاستروینتستیناله معمولا. یعنی چی؟ یعنی حیوانی داریم که بی اشتها شده، همینجوری بزاق ازش داره میریزه، هایپرسالیویشن یا درولینگ داره، حیوانمون 1-2 بار هم استفراغ کرده اوردی و بعضیاشون هم دایریا یا اسهال رو داره. وقتی پوپشون رو نگاه میکنیم مدفوعش رو نگاه میکنیم ببینیم حالت قیری و سیاه رنگ داره، ملنا داریم و حیوان شکم درد داره. وقتی دست میزنی به شکمش موقع فیزیکال اگزم شکمش رو سفت میکنه، تندر هست یا تنس هستش، شکمش سفته، مخصوصا کرانیال ابدومن، مخصوصا چست ریبشون که وقتی دست میزنیم درد دارن اونجا، که البته تا اینجا علائم با علائم پانکراتایتیس، گاستروانترایتیس، مسمومیت‌های دیگه مشابه بوده. خب علائم دیگه که ممکنه اتفاق بیفته و حتما اتفاق نمیفته، یعنی اینطوریست که حتما ببینیمش، اینه که تورم صورت و پنجه ها پا رو ببینیم و کلا حیوانمون به شکل کلی بی حالم باشه و هایپوترمیا میبینیم وقتی دماشون رو میگیریم. وقتی ما فیزیکال اگزم میکنیم چیزایی که تیپیکال انجام بدیم، اول یک علائم میگیریم، از هیستوری از اونر میگیریم و دومی که خب فیزیکال اگزم شامل گرفتن دمای و میبینیم دماش نسبت به دمای اون که مریضای دیگه نرمالی که داشتیم کمتره، هایپوترمیاست. مثلا رو هولوش 34 35 تو فصلی که دما معمولا باید توی هولوش 38 باشه شاهدیم. سیستم خونی لنفاوی ایمنیمون که در تاثیر اگه قرار بگیره شاهد چی؟ ما معمولا گام حیوان رو چک میکنیم تو فیزیکال اگزمینی، همیشه میوکس ممبرین رو چک میکنیم، میبینیم که حالت قهوه‌ای و سیاهی داره و در نهایت وقتی که داریم خون میگیریم از حیوانمون که آزمایش خون بعدن ران کنیم میبینیم که کمبود هموگلوبین دارن و یا ما توی ادرارشون هموگلوبین میبینیم و مت هموگلوبین هم میبینیم.
خب معمولا حیوانامون اگه مسمومیتشون یه مدت طولانی‌تر ازش گذشته باشه و هایپوکسیا و انمیا اوردی تشکیل شده باشه، حیوان دچار رسپیراتوری دیسترس، تاکیپنیا یا تون نفس کشیدن رو داریم و گاهی وقتا دیسپنیا داریم، یعنی اصلا به شدت حیوان مثلا نمیتونه نفس بکشه، بلافاصله باید ببریمش منتقلش کنیم به ICU یا اینکه اینتیوبش کنیم، اینجکشن های لازم برای رسپیراتوری دیسترس مثل تورب اینجکشن رو براش بزنیم. معمولا اینا گامشون دوباره قهوه‌ای یا خیلی سیاهه، خیلی تیره است و وقتی رسپیراتوری ریت بگیریم میبینیم که خیلی بالاست. من هلاش 60-70 معمولا دیدم و مثلا open mouth breathing بعضیا دارن، یعنی با دهن باز نفس میکشن. سیستم بعدی که تحت تاثیر قرار میگیره قلبه. معمولا وقتی به قلب گوش میدیم تاکیکاردیا دارن. سگی که باید ضربان قلب، سگ بزرگ لب که مثلا میاد باید ضربان قلبش 110 120 باشه، رو هلوش 180 میگرده و این تاکیکاردیاست. وقتی فشارش رو میخوای بگیری، وقتی فمرال پالس رو میگیری میبینی خیلی ضعیفه، ما هایپوتنشن داریم و گاهی وقتا حیوان تا حالت کلپس یا کاردیوواسکولار کلپس پرزنت میشه که متاسفانه من اینو تجربه کردم. سیستم بعدی که ما حالا یکم بعدتر ممکنه آسیب ببینه هپاتوبیلیاریه، سیستم صفراوی کبدیه. حیوانمون دچار زردی هستش. وقتی کانجکتیوا یا پلکش رو نگاه میکنیم زرده، گام نه همیشه ولی گام معمولا تیره است، ولی پشت پینه هاشون پوشش رو نگاه میکنیم مخصوصا تو سگا میبینیم حالت اکتریک یا زردی رو داره. زیر شکم رو نگاه میکنیم میبینیم بروزه، مخصوصا توی آرمپیت و اینا، یا زیر شکم که موی کمتری داره ما کبودی ها رو میبینیم. لب حیوانه که بالا میزنیم میبینیم که بروز داریم توی گامشون. گاهی وقتا هم که ملنال یا مطبوع سیاه رنگ رو داریم. خیلی مسئولیت های شدید ما ممکنه دالمنتیشن داشته باشیم، حیوانمون اصلا هوشیار نباشه، ندونه اصلا کجاست، مثل یه آدمی که درانک و خیلی داله و حیوان ممکنه آتاکسیا یا این بالانس باشه، اصلا راه میره تلف تلف بکنه، این برابر تکون بخوره. بعضیاشون هد پرسینگ دارن، نه همشون، ولی هد پرسینگ یعنی وقتی حیوان میذاری گوشه روی زمین که اگزم بکنی، حیوان به سمت میز سرش رو میزنه و همونجوری نگه میداره. استارگیزینگ یا سرش بالا میاره به یه نقطه خیره میشن ممکنه اتفاق بیفته. کلا رفتارهای عجیب غریبی که انگار یه دراگی چیزی زده این حیوان داریم. من توی مریضان تشنج رو، سیژر رو دیدم تو حالت شدید، ترمور یا لرزش ممکن اتفاق بیفته و متاسفانه کما که معمولا به خاطر هپاتیک انسفالوپاتی به اضافه هایپوکسیا و هایپوتنشن با هم اتفاق میفته. سیستم افتالمیکمون هم درگیره، گفتیم خیلی رایجه حتی توی ساب تاکسیک دوزا، یعنی توی دوزایی که حتی مسمیت دار نیستن ما شاهد KCS کراتو کانجکتیوایتیس سیکا باشیم که توی KCS ما معمولا چشم حیوان حالت بلوری یا کدر داره، ترشحات خیلی ضخیم زرد داریم، ما میگم موکوپرولن دیسچارج، ترشحات میوکسی اینفکتد پرولنت داریم. اسکوینتینگ داریم، یعنی انگار چشم حیوان لوچه، در واقع چشم حیوان به سمت بالا کشیده میشه، معمولا حیوان چشش رو راب میکنه به خاطر اینکه هم درای شده همین ترشحات میاد و کیسی حیوان کامفتبل نیستش. و وقتی مردم که چشم حیوانم پلک حیوانم نگاه میکنیم یا کانجکتیواشو میبینیم که قرمز و ملتهبه. خب حالا این مسمومیت با چه مریضی دیگه ای ما باید دیفرنشیتش کنیم؟ یعنی مشابه چه مریضی های دیگه هست؟ چه علائم شبیه چی های دیگه هست؟
یکیش با مریضایی که لیور انزایم بالا دارن و گواه بر این هستش که مثلا شهادت بر این میده که یه مشکل کبدی ما داریم، باید دیفرنشیتشون بکنیم. پس الان یعنی مسمومیت یا چیزای دیگه ای که رو کبد اثر منفی میذارن ما باید تشخیص تفریقی بذاریم. مثلا ساگو پام هست، آمانیتا ماشروم هست که من توی کانادا یا مثلا توی استان منیتوبا ندیدم، ولی خب فکر میکنم بیشتر مال استانهای خاصی که ماشروم توش بیشتر رایجه هستش. زایلیتول خیلی تیپیکاله، ما توی کلینیک به شدت توی ای آر زایلیتول تاکسیسیتی الان به خاطر این آدامسای فنسی زایلیتول داری که اومده خیلی زیاد میبینیم. علائم تا حد زیادی شبیه استامینوفن تاکسیسیتیه و درمان هم حتی خیلی مشابه هست با اون. بلو گرین الژی باز این هم کبد را از بین میبره، آسیب میزنه، البته این هم محدود به نوای خاصیه. و آلفا تاکسین هم گاهی وقتا یه بیماری متابولیکی هستن که باعث آسیب کبدی میشن و علائم مشابه میدن، مثل کولانژیو هپاتیتیس، مثل اکسترا هپاتیک بیلیاری داکت ابستراکشن و پانکراتایتیس. مثلا پانکراتایتیس که علائم گوارشی میده و اون اولش خیلی شبیه این مسمومیت با آستامینوفونه. و در نهایت کنسر یا نئوپلاژیا همین علائم خیلی عجیب غریب چند تا سیستم درگیر کرده هم میده. و عفونت ها مثل عفونت لپتوسپرایی که واقعا خدا نکنه مریض لپتوسپرایی گیر آدم میفته، چون اصلا نمیدونه از کجا شروع کنه، چون همه جای سیستم درگیر میشه. 1000 تا تست باید ران کنی و این علائم رو ما باید سعی کنیم که این دلایل رو رول اوت کنیم. خب یکی دیگه دسته دیگه که باید رول اوتشون کنیم یا تشخیص تفریقی بذاریم از بیماری هایی هستش که انیمیا ایجاد میکنه یا کمخونی، مثل مسمومیت با زینک که من اینو زیاد دیدم. مسمومیت با زینک متاسفانه مخصوصا توی حیوانایی که استور برند فود مصرف میکنن، مثلا اسمک، برند اسمک زینک تاکسیسیتی توش دیدم. یکیش اینه ماسبال یا همون نفتالینی که توی قدیما توی خونه استفاده میکردن، این هم میتونه انیمیا بده. آلیوم هم میتونه مثل گروه های مثل پیاز و سیر، حواستون بگه یادم باشه سیر و پیاز، آنین و گارلیک، اینا هم هینز بادی انیمیا میدادن. یعنی وقتی بلاد اسمیر میگیریم خیلی شبیه همن. من این رو خیلی حواسم هست توی گربه ها مخصوصا. و لوکال انستتیک ها مثل بنزوکین میتونه علائم تا حدی مشابه بده به خاطر انیمیایی که میده. و در نهایت ما شاید انیمیا هستیم، درسته؟ کمخونی IMHA ایمیون مدییتد همولایتیک انیمیا هم نان رژنریتیو انیمیا میده. خیلی حالا خیلی نگرانش نیستم که نتونم اینو تشخیص بدم، چون اینو اگلوتینیشن تست میذارم و کمک میکنه به دیفرنشیتن. علائم اینفکشن، علائم عفونی که آنیمیا میدن مثل مایکوپلاسما فلیس هم باید دیفرنشیت بشه به زمان سرطان ها یا نئوپلاژیایی که انیمیا میدن. خب حالا چطوری تشخیص بدیم؟ خب یه روش اینه که اگر که حدس میزنیم که مریضمون دوز تاکسیک خورده، ما باید شروع کنیم یه تستایی براش بزنیم. من خودم وقتی یه حیوان بر من میاد که علائم گوارشی داره، بیحاله، اصلا حالش حال خوبی نیست، گامش سیاهه، زرد شده پوستش، نمیدونم اصلا حیوان تعادل نداره، مادامی که رسپیراتوری دیسترسش شدید نیست و من نگران مشکل قلبی و یا تنفسی رسپیراتوری نیستم و نگران مسمومیت و یا چیزای سیستمی که بیشتری هستم، همیشه بلاد ورک
قدم اول منه. خب توی بلاد ورک چیا شامله؟ بلاد ورک تیپیکالی که ما خیلی دوست داریم یکی CBCه که توش رد بلاد سل، وایت بلاد سل ها و پلیتلیت ها رو چک میکنیم. بایوکمستری پنل یا در واقع همون کم، ما تو لب توی کلینیک بهش میگیم کم های عدد مختلف داره. من کم 17 رو دوست دارم چون یکم چیزایی که بیشتر دنبالش هستیم و کاور میکنه. و حتما تو همچین مریضایی که همچین شرایط خیلی بدی و عجیب غریبی دارن بلاد اسمیر، یعنی اصلا شک نکنید حتی اگر که فکرتون کانفیدنت نیست که انجام بده حتما انجامش بدید، بفرستید برای لب. و اصلا به این دستگاه هایی که خودشون بلاد اسمی رو چک میکنن اعتماد نکنید، یا از تکی که کانفیدنت هست یا دکتر استفاده کنید یا اینکه بفرستید لب. به خاطر چی؟ به خاطر ما میخوایم هینز بادی آنمیا رو توش ببینیم، خیلی اطلاعات کامل تری بهمون میده. من خیلی بلاد اسمی رو دوست دارم به خاطر، نه فقط به خاطر هینز بادی، علت دیگرش اینه که معمولا توی مریضامون توی CBC مون ما انمیا داریم و گاهی وقتا ماشین عدد انمیا رو اونجوری که باید درست نمیخونه و منوال ریدینگ توی بلاد اسمیر PCV درستری به من میده. حالتی که PCV رو میگیریم ولی خب میزان رد بلاد سل هم تو اسلاید میتونیم چک کنیم. چیز دیگه هم که من خیلی برام بلاد اسمیر مهمه توی این مریضا دیدن بند نوتریفیل هست که معمولا دستگاه بند نوتریفیل رو به شکل ساسپکتد بیان میکنه، نه به عدد، و ممکنه عدد حتی بالا باشه و همچنان فقط بگه ساسپکته. بر ما میزان بند نوتروفیل که باید تو بلاد اسمیرمون 0 باشه و اگه بالاتر باشه برای ما خیلی مهمه. معمولا توی استامینوفن تاکسیسیتی ما بند نوتروفیل رو خیلی بالا نداریم، یا 0 داریم یا عدد پایین داریم که به خاطر اینفلامیتوری ریسپانسه. معمولا بند نوتروفیل ما توی عفونت‌های سپتیک یا توی نپلژیا ممکنه بالاتر ببینیم. اما در کل ما بلاد اسمیرمون فقط به خاطر دیدن هینز بادی نیست، به خاطر دیدن رد بلاد سل ها و بند نوتروفیل و پلیتلیت نامبر هستش. من PLT یا پلیتلیت خیلی مهمه چون مریضمون معمولا گام سیاه یا خیلی تیره‌ای داره، معمولا بروز داره و من فاکتورهای انعقادی و این بلاد اسمیر برای من مهمه که مطمئن بشم PLT مون یا پلیتلت هم نرماله. خب پس اینقدر اهمیت داره بلاد اسمیر مخصوصا توی مریضا که حتما باید کانفیدنت باشیم که حتما انجامش بدیم. خب حالا چیا میبینیم تو بلاد ورکمون؟ ما هینز بادی رو که گفتیم توی بلاد اسمیر میبینیم، انمیا رو توی حالا یا بلاد تو PCV مون یا تو CBC تستمون میبینیم. تو بخش کم تستمون ما میبینیم که ولیه های کبدی بالا رفتن، آنزیم های کبدی بالا رفتن، مثل چی؟ مثل ALT، مثل آلکالین فاسفیت، مثل بیلیروبین، گاهی وقت کلسترول ولی معمولا این ستا هستن. مخصوصا اینا رو ما توی 24 تا 36 ساعت بعد اینجشن بالا میبینیم، یعنی زمان میبره. یعنی ممکنه اگه حیوان تازه پرزنت شده به خاطر استامینوفن تاکسیسیتی ما بیسلاین بلاد ورک گرفتیم، لیور والیا ممکنه نرمال باشه، اما ما باید حتما به کلاینت بگیم که اینجا شانس اینه، یعنی حتما امکان ممکنه بیفته، ممکنه توی 24 تا 36 ساعت آینده اینا آنزیما برن بالا و ما تازه اون موقع علائم کبدی رو ببینیم. و همونجور که گفتم بیلیروبین خون میره بالا، ما هایپر بیلیروبینمیا داریم، هموگلوبینمیا داریم و هموگلوبینوریا. و وقتی یورین تست هم من خیلی دوست دارم توی مریضا بذارم، یعنی بیسلاین تست من اینه CBC کم 17 لایت و یورینالایزز که اطلاعات کامل تری بگیرم. و وقتی ادرار رو نگاه میکنیم ببینیم هموگلوبین اوریا داریم. خب
ما همیشه دوست داریم که یه دراپ اضافه تری از خون رو داشته باشیم، بذاریم روی یه کاغذ سفید. معمولا من از این کاغذ فیلترهای سفید استفاده میکنم و ببینم رنگ کاغذم تغییر میکنه یا نه. در واقع من توی این مسئولیت دنبال رنگ دارک یا قهوه یا براون هستم. وقتی که رنگ رو صفحه کاغذ سفید قهوه‌ای یا دارک هست، نشون دهنده تشکیل مت هموگلوبین هستش که بر اساس تیرگی اون رنگ ما ممکنه درصد مت هموگلوبین متفاوت تر باشه. هرچه تیره تر مقدارش بالاتر. تست دیگه که حالا اکثر امرجنسی ها انجام میدن و جنرال پرکتیشنر معمولا ندارن، بلاد گس آنالایزیس هستش. معمولا متابولیک اسیدوزیس رو ممکنه ببینیم، الزاما تو همه مریضان نمیبینیم، بستگی به میزان مصرفش داره، زمانی که از مصرف گذشته فرق میکنه. ولی تیپیکال اینه که ما در این مسمومیت متابولیک اسیدوزیس رو شاهد باشیم. یه مریضی که رسپیراتوری دیسترس شدید داریم، یه ABG ممکنه پرفورم بشه، یعنی ما یه به ABG انجام بدیم که کمک بکنه استامینوفن تاکسیسیتی رو رول اوتش بکنیم، یعنی کمک بکنه که تشخیصش بدیم. حضور مقدار نرمال PaO2 در کنار ما لو اکسیژن سچوریشن، یعنی که توی خونمون هموگلوبینامون میزان سچوریشن اکسیژنشون پایینه، ولی از اون ور میبینیم PaO2 مون نرماله. این یه نشوننده اینه که ما یه مسمومیت داریم، مسمومیتی داریم که داره هموگلوبین رو آسیب میزنه. یعنی چی؟ یعنی این اکسیژن تو خون هست ولی ما saturated نیستش، اکسیژن saturated مون پایینه. اوکی؟ این از این. حالا ما میتونیم از کاکسیمتری هم استفاده بکنیم که میزان وجود مت هموگلوبین رو تشخیص بدیم. خیلی وقتا ما همچین چیزی رو اصلا نداریم. من میدونم تو اورژانسی که من کار میکنم همچین چیزی رو نداریم که بتونیم از کاکسیمتری، اصلا کاکسیمتری نداریم که بتونیم مت هموگلوبین رو تشخیص بدیم. خیلی وقتا همون علائم، هیستوری و بیسلاین بلاد ورک بهمون و یورین تست بهمون کمک میکنه. خب میزان وجود اسیتامینوفن داخل سرم خون رو ما میتونیم بسنجیم. البته این فقط توی بیمارستان انسانی میشه انجام داد و معمولا فقط توی 1 تا 3 ساعت اول بعد اینجکشن ما میتونیم این رو ببینیم، چون مکسیموم میزانش، حد اکثر میزان اسیتامینوفن داخل خون توی 1 تا 3 ساعت اوله. خب توی مریضایی که بستری شدن، من خودم هر 24 ساعت دلم میخواد یه PCV بذارم که ما در واقع پکسل والیوم، میزان رد بلاد سل، میزان گلوله قرمز خون رو بسنجم. من توتال پروتئینم دوست دارم بذارم، تست دیگه است. و اینکه هر 24 ساعت حتما لیور والیا، نه کل خون رو، نه کل کمستری، ولی هپاتیک پنل، فقط ولیهای اصلی لیورم رو چک بکنم. بعضیا میگن هر 12 ساعت. من به شدت با این مخالفم، مگه اینکه خیلی کریتیکال باشه. معمولا 24 ساعت کافیه. اگه که بعد 48 ساعت بستری بودن لیور ولیامون نرمال باشه و مریضم هم علائم نداشته باشه، مریض میتونه به خونه فرستاده بشه. من شخصا 48 ساعت حداقلمه. من 48 تا 72 ساعت مریض رو بستری میکنم. همیشه دلم میخواد 72 ساعت بگم، یه 24 ساعت بعد از اون گلدن تایم تغییرات معمولا مریض رو میفرستم.
اما به اونر این آموزش رو هم میدم که من دیگه تو 48 ساعت میفهمم که قراره اوضاع بدتر بشه یا نه. گرچه که من هیچ وقت تضمینی نمی کنم که چند روز آینده اوضاع بدتر میشه یا نه، چون بعضی از سگ‌ها در ممکنه چندین روز طول بکشه تا یهو علائم کبدی بدن. خب توی مریضایی که شک داریم، یعنی حدس میزنیم که آسیب کبدی اتفاق افتاده، مخصوصا اونایی که آنزیمای کبدیشون رفته بالا یا اینکه هایپوگلایسمیک هستن، قند خونشون پایینه، یا اینکه هایپوکلسترولمیا دارن که کلسترولشون بالانس نیست و کمه، اینا من حتما پیشنهاد میکنم یه PTT تست حتما بذاریم. البته من توی این مریضا که میان با گام سیاه و بعضی هم پتشی دارن، پتشی ها یعنی پتکی ها یا همون اسمت بروز یا خونریزی دارن، جای کبودی دارن داخل گامشون یا زیر شکمشون، من همشون رو دلم میخواد PTT تست رو بذارم. دوتا چیه؟ نه دوتا تستای اصلی کوگولیشن تستن، تستای انعقادی هن که ما توی اورژانس انجام میدیم. خیلی از کلینیک ها الان جنرال پرکتیشنر هم میبینم که این تست رو دارن. خیلی تست سریعه، فاصله زمانی کوتاه این دوتا ولیو رو ما میتونیم چک بکنیم و اینا عددشون میره بالا دیگه اگر که مشکل انعقادی خون داشته باشیم. گاهی وقتا من دیدم PT نرماله و PTT یه ذره میره بالا و این حتی مریضایی که نرمال هستن این امکان داره اتفاق بیفته. وقتی من اینا رو میگم ابنرماله که جفتشون به مقدار قابل توجهی بالا رفتن تو مریضی که علائم هم داره. حالا اینجا میگه که اگر دیدی ولیای لیور بالاست حتما این تست رو انجام بده. چرا؟ چون کبد یکی از ارگانهای درگیر برای تولید فاکتورهای انعقادی هستش. خب و مرحله بعدی که من خیلی دوست دارم انجام بدم ولی بستگی به کلاینت داره و بستگی به علائم بیمار و اینکه چطور تریتمنت هم پیش میره، ابدومینال اولتراساوند هستش. اولتراساوند شکمه. بعضیا کلینیسیان ها دوست دارن که از کبد یه نمونه بگیرن تا دیفرنشیت بکنن یا تشخیص تفریق بدن از بقیه مواردی که یا بیماری هایی که آسیب کبدی میده. اینو معمولا ما توی مریضایی انجام میدیم که مطمئن نیستیم اسیتامینوفن تاکسیسیتی داره، نگرانیم که حالا بیماری دیگه کبدی باعث این علائم شده. خب که اینم خب باید اسپری کنیم، نگران آسیب هم هستیم، نگران حالا زمان میبره تا جواب بایوپسیمون بیاد که این دیگه مراحل دیگه انتهایی تشخیصمون حساب میشه. خب درمان چیه؟ درمان اصلی اسیتامینوفن تاکسیسیتی اینه که من خودم حالا اینجا مستقیم اول اشاره نکرده، من دوست دارم induce vomiting بکنم، ولی حالا جلوتر میریم توضیح داده که انقدری که این اسیتامینوفن سریع جذب میشه تو اکثر موارد این ایندیوس کردن وامت خیلی تاثیرگذار نیست. ولی خب به شکل کلی نوشته که مسیر درمان این کیس ها دادن activated charcoal یا زغال فعاله. حیوان اگر رسپیریتری دیسترس داره اکسیژن تراپیشون میکنیم یا داخل ICU میذاریمشون، روی IV فلوید میذاریمشون که بدن رو هم هایدریت کنیم هم فلاش بکنیم و داروی اصلیمون اینجا آنتیدوتال تراپی یا استفاده از N-acetylcysteine که آنتیدوت اسیتامینوفنه و در نهایت میتونیم از محافظهای کبدی یا سپلمنت هایی که ما برای کبد استفاده میکنیم مثل SAMe یا سمی که من برند زنتونیل رو خیلی دوست دارم میتونیم اضافه کنیم. معمولا once a day مدت 2 تا 4 هفته ما سپلمنت رو ادامه میدیم. حالا شروع کرده وارد جزئیات شدن.
ولی من خودم اگر یه مریضی برا من بیاد که نگران استامینوفن تاکسیسیتی هم، گرچه که جذبش خیلی سریعه، اما اگر مریض من تو فاصله زمانی 1 تا 4 ساعت شده توی 6 ساعت اول، اگر که مریضم استیبله، مشکل گوارشی، مشکل وامت کردن نداره، اوردی وامت نکرده در خونه، علائم گوارشی خاصی نداره، مشکل تنفسی نداره، من دوست دارم که ایندیوس وامت کنم. اما مشکل اینجاست که اکثرا علائم دارن اوردی وقتی پرزنت میشن، و چون علائم دارن اونر میاره، اگه علائم نداشتن که اصلا فکر میکرد کار درستی کردن یا اینکه اصلا به خیر گذشته. anyway میگه که کتاب میگه که به خاطر اینکه ابزوربشن یا جذب خیلی سریع داره از روده و معده، ایجاد استفراغ خیلی ریکامند نمیشه. ولی به جاش میگن که بیا سریع یه دوز اکتیویتد چارکل بده، زغال فعال بده، وقت و هدر ایندیوس وامت نکن، بیا و سریع اینو بده. دوز اکتیویتد چارکل هم 1 تا 5 گرم پر کیجی هستش. من خودم دوز 3 گرم پر کیجی رو دوست دارم، یه چیز بین و بین برا من. البته اگر که مریضم کوچیکتر باشه دوز پایین تر برمیدارم، بزرگتر باشه دوز بالاتر. پس ما میگه که نه یا وقت تو هدر ایندیوس وامتینگ بکن، چون که اصلا تو نیم ساعت اول جذب شده و اینکه خیلی سریع اونر سگو بیاره یا گربشو بیاره. از اونجایی که وقتی ایندیوس وامت میکنیم خودش یه 10 دقیقه یه رو بی حداقل طول میکشه و بعدش ما باید مراپتن اینجکشن بزنیم که این وامت رو متوقف بکنیم که اونم دوباره یه رو 20 دقیقه طول میکشه که اثر بکنه و بعدش تازه سیف میشه تا حدی که ما بتونیم اکتیویتد چارکل بدیم. به خاطر همین زمانی که باید مصرف بشه کتاب پیشنهاد میکنه نریم سراغ ایندیوس وامتینگ اگر که حالا اوردی نیم ساعت یا 60 دقیقه گذشته باشه، یا مستقیم بهشون اکتیویتد چارکل بدیم. البته میگه که خوبه که اکتیویتد چارکل ما با سوربیتول باشه. من اکثر مسئولیت هایی که دارم و مثلا مجبورم اکتیویتد چارکل بدم، تجربه من با پت پویزن بوده که اکثرا سوربیتول رو نیاز دارن، برای اینکه پت پویزن به من بگه که بدون سوربیتول رو استفاده کن. خب پس من میام چیکار میکنم؟ به مریضم دوز بین 1 تا 5 گرم پر کیجی اکتیویتد چارکل سوربیتول دار میدن. تو چه مریضی؟ تو مریضی که استیبل باشه، مریضی که علائم اوردی نداشته باشه. مثلا اگه مریضم تو خونه خودش کلاین بگه 2-3 بار استفراغ کرده، من بهش اکتیویتد چارکل نمیدم، چون ممکنه که دوباره حین دادن استفراغ بکنه، به چند ثانیه بعدش این بره توی ریه هاش و یه فاجعه دیگه ای که میشه اسپریشن نومونیا با زغال فعال اتفاق بیفته که دیگه یه دردسر بزرگیه. پس من حتما این رو تو مریضی میدم که هم علائم گوارشی نداره، قابلیت بلع کردن و قورت دادن رو داشته باشه و دیهایدریت هم نباشه. اوکی. مرحله بعدی میگه از اونجایی که استامینوفن وارد چرخه رود کبدی میشه، ما ممکنه چندین دوز مختلف اکتیویتد چارکل رو نیاز داشته باشیم، یعنی یک بارش ممکنه کافی نباشه. خب یه حواسمون باشه که این رو مریضی بدیم که آسیمپتوماتیک باشه، یعنی اینکه دادن اورال یا دادن خوراکی دارو دچار دردسر نشه برای حیوانمون. خب دیگه چی میگه؟ میگه میتونیم هر 2 تا 4 ساعت ما میتونیم اکتیویتد چارکلمون رو تکرار بکنیم. من خودم معمولا هر 4 ساعت رو ترجیح میدم.
تا 3 بار خودم پیش میرم نهایتا. این تجربه شخصی خودم. خب درمان بعدی چیه؟ پس چی شد؟ اگه مریض استیبله اکتیویتد چارکل بده. اگه همچنان استیبل موند بین هر 4 ساعت 2 بار دیگه هم میتونی چارکل رو تکرار بکنی. و البته تو اینجور موارد همیشه خوبه که با پت پویزن که مرکز مسمومیت هاست در آمریکای شمالی تماس بگیریم و از اونا راهنمایی بگیریم که تا چه حد باید بسته به مریض و دوز و علائم اینا رو با تکرار کنیم. آره. خب درمان بعدیمون اینه که معمولا مریضی که توی رسپیراتوری دیسترس هست، ما اولین چیزی که قبل از هر کاری همین که حیوان رو دست اومد دیدی رسپیراتوری دیسترس داره، بذار تو اکسیژن. این از همش مهمتره. پس اکسیژن تراپی قدم اولته. توی مریضایی که تکیپنیا یا حالا تون نفس کشیدن دارن و سیویر رسپیراتوری دیسترس داره، خیلی مهمه تا کمک بکنیم به یکم بهتر شدن انمیک هایپوکسیا. خب گاهی وقتا من توی این مریضا یه دونه تورب اینجکشن یا بوتورفانول اینجکشن دارم، میزنم بهشون. دوزی که من دوست دارم بین 0.2 تا 0.4 0.2 تا 0.4 میلی گرم پر کیجی هست. میشه آی ام زد، آی وی هم میشه زد فکر کنم. و این کمک میکنه که هی مریضم یکم ریلکس بشه، یکم رسپیراتوری دیسترسش کم بشه و میشه این رو PRN، یعنی بر اساس اینکه مریضم نیاز داره یا نه، هر 2 تا 4 ساعت و یا 6 ساعت تکرارش بکنه. خب اینو پس یه چیز کلیه من معمولا توی مریضی که مشکل تنفسی دیسترس شدید داره استفاده میکنه. خب حالا مریضمون مشکل تنفسی شدید نداره، ما میتونیم مجبور نیستیم تو ICU نگهش داریم یا انقدر استیبل شده الان که میتونیم از ICU بیاریمش بیرون، IV فلوید بهش IV کاتتر بذاریم و میذاریمش روی فلوید تراپی. و ما معمولا اینجا باید یه محلول آیزوتونیک کریستالوید استفاده بکنیم. من خودم الارس رو خیلی دوست دارم، لاکتات رینگر رو استفاده میکنم که خیلی نزدیک هستش به اون ترکیبات خونی خود نرمال مریضه. خب ادیشنال تراپی ها، چیز اضافه تر دیگه چی ها میتونیم استفاده کنیم؟ خیلی مهمه این استفاده از ان اسیتیل سیستین هستش. ان اسیتیل سیستین آنتیدوت استامینوفونه و میاد به عنوان یک منبع گلوتاتیون عمل میکنه. گلوتاتیون میاد باند میشه به NAPQI و اون رو از چرخه جذب خارج میکنه. خب این از این. حالا اینجا توی این کتاب ننوشته که چرا پایین‌تر نوشته. خب ما پایین‌تر راجع که چه دوزی و چجوری استفاده کنیم هم توضیح میدیم. خب توی بعضی از مریضامون اگر ما مثلا حالا میگه بلاد پروداکت هم ممکن لازم باشه استفاده کنیم، مخصوصا توی گربه ها که نسبت دیسترس شدید دارن. چرا؟ چون ما میزان زیادی هموگلوبینمون از بین رفته و تبدیل به مت هموگلوبین شده. مت هموگلوبین هم نمیتونه اکسیژن رو حمل بکنه، پس حیوان هم رسپیراتوری دیسترس شدید داره. تو اینجور موارد که آنمیا اتفاق میفته و PCV حیوان معمولا یا حالا نرمال یا داره میره پایین، حتی اگه نرمال هم باشه ولی چون رسپیراتوری دیسترس داره و ما میدونیم به خاطر اینه که هموگلوبین تو خون نیست، ما باید براش هموگلوبین فراهم بکنیم. ما میتونیم پک رد بلاد سل، اینا محصولات خونیه که میتونیم تهیه بکنیم از بلاد بانک، ولی 99% موارد بلاد بانک نداره خون گربه و ما باید یه گربه پیدا بکنیم معمولا از بین گربه های همکارا که بیاد و دانر بشه و خون رو دونیت بکنه. خب که اونم خودش زمان میبره، ولی خب این پروسه متاسفانه سختیه که ما تو کلینیک خیلی انجامش میدیم. خب ما یا باید به گربه‌مون
پک رد بلاد سل منتقل کنیم یا کل خون رو. من کل خون رو منتقل میکنم، چون تا بخوای پک رد بلاد سل تهیه کنی یه پروسه زمانی داره. چه کاریه؟ اونو بگیر از اون یکی گربه، کراس مچش کن، به یکی گربه بده بره، اگر که همخون باشن، و کل خون رو منتقل میکنیم. اینجا کتاب میگه حتی اگه دیدی پی سی وی نرمال بود، میزان غلظت رد بلاد سل در خون نرمال بود، اعتماد نکن، چون داره متهموگلوبین هم میسنجه. همچنان تو این انتقال رو انجام بده. خب اوکی. اگر که مریضمون اینا رو معمولا انجام میدیم. متاسفانه توی این موارد من تجربه شخصی بوده که مجبور شدیم دوباره یه بار دیگه ترانسفیوژن رو تکرار بکنیم. معمولا هر ترانسفیوژن بین بستگی به سایز مریضمون و مقدار خونم داره. اوریج 4 تا 6 ساعت این ترانسفیوژن طول میکشه و ما معمولا پی سی وی رو دوباره بین 2 تا 12 ساعت بعدش چک میکنیم. اگر همچنان پی سی وی بالا نرفته باشه، تغییر نکرده باشه، یعنی همچنان معمولا پی سی وی یه تغییراتی میکنه، ولی اگر مریضمون همچنان بهتر نشده باشه، بلاد ترانسفیوژن رو تکرار مجبوری بکنیم. حالا در میگه چیه سگا، مخصوصا تو مواردی که آسیب کبدی شدید و ناگهانی داریم، severe acute hepatic failure، یعنی کبد یهو از کار میفته، ما میتونیم FP یا FFP تزریق بکنیم. راستش من الان نمیدونم این FP یا FFP چیه، ولی بعد چک میکنم براتون. دوزش رو میگه 10 تا 20 ml per kg IV میتونیم بدیم. آها متوجه شدم. خب این چی هستش؟ این در واقع ویتامین K1 هستش که ما فراهم میکنیم که کمک بکنه به سیستم انعقادی خون. چون ما کبد از کار افتاده، کبد مسئول پروواید کردن سلول های فاکتورهای انعقادی خونه و وقتی نمیتونه ما این منبعش رو برای کبد فراهم میکنیم و اسمش FP یا FFP. مقدارش 10 تا 20 ml per kg. من شخصا هنوز به این مرحله استفاده از این نرسیدم، ولی از الان لحاظش میکنم. ویتامین K1 رو تزریق کردم به مریضم، دارم اینو تو حالا موردهای اکیوت فیلیر دیگه به خاطر علائم دیگه استفاده کردم و هم چیزیه که باید در نظر بگیریم. خب سپلمنت هایی که به کبد، سلول کبد کمک بکنه که خودشون رو ترمیم کنن، بازسازی کنن، هم حتما جز تریتمنت پلنمون میذاریم. سمی SAME ادنوزیل متیل سامثینگ. من معمولا استفاده میکنم، حالا برندی که من دوست دارم زنتونیل استفاده میکنم. اینو کمک میکنه که آسیب های اکسیداتیوی که به سلول کبدی وارد شده کمتر بشه، چون اینا خاصیت آنتی اکسیدانی دارن و به عنوان منبع گلوتاتیون حساب میشن. خب توی چیز دیگه هم که میتونیم در نظر بگیریم، مریضایی داریم که مشکل انعقادی یا کاگلوپاتیک دارن به خاطر آسیب ثانویه کبدی. این مریضا اکثرا سگا هستن. بهتره که ما ویتامین K1 بهشون بزنیم. چیزی که من انجام میدم، من ویتامین K1 رو وانس دی میزنم اگه اشتباه نگم الان، و حتما این رو لحاظ میکنم. مخصوصا مریضی دارم که معمولا پلیتلیتاشون نرماله، میزان پلاکت ها نرماله، ولی PTT شون طول میکشه، طولانی تر شده، ویتامین یا مثلا بروز دارن، کبد دارن، کبودی دارن رو بدنشون، من ویتامین K1 رو دوست دارم اضافه کنم. بعضی از کلینیسیان رو دوست دارن که ویتامین C یا اسکوربیک اسید رو اضافه کنن. من خودم اضافه نکردم تا الان و مثلا میدونم میسنهیده، یعنی بذاریم نذاریم
معمولا با همکارا صحبت میکنم، میگه up to you، اضافه بکن ببین چی میشه. ضرر نداره، هیچ جا ننوشتن استفاده نکنید، اما که اثر بکن یا نکنه رو معلوم نیست خیلی زیاد. اگر که ما مت-هموگلوبین خیلی شدید توی سگ ها داشته باشیم، میتونیم متیلن بلو هم استفاده بکنیم. من تا حالا استفاده نکردم. هدف اصلی از متیلن بلو اینه که میزان مت-هموگلوبین رو کم بکنه و کمک میکنه که آسیب ناشی از تشکیل مت-هموگلوبین کاهش پیدا کنه. به هیچ وجه نباید تو گربه استفادهش بکنیم. چرا؟ چون خود این متیلن بلو تو گربه هینزبادی آنمیا میده. من اصلا استفادهش نمیکنم. اصلا یادم ندیدم هم تو کلینیکی که کار میکنیم مثلا متیلن بلو داشته باشه. و در نهایت که محافظات کبدی محافظات جی آی سیستم استفاده کنیم، معده گاستریک پروتکتنت ها. من بلا استثنا مریضایی دارم که علائم گوارشی دارن، مثل ناژیا، یعنی اشتها ندارن، استفراغ دارن، درولینگ دارن. من خیلی دلم میخواد مراپیتن اینجکشن رو براشون بزنم. مراپیتنت یا اموورت اسم دیگرشه، یا سرنیا اسم دیگرشه، در واقع برندهای دیگه است از یه ماده. اینا یه اینجکشنه که ما یه دونه میزنیم، معمولا استیه، آی وی هم میشه. این جلوگیری میکنه از ناژیا، یعنی آنتی ناژیا، آنتی وامیتینگ، آنتی اینفلامیتوری فور جی آی سیستم و یک کم اثر آنتی پین داره و تا 24 ساعت این اثر میکنه، یعنی تزریقمون تا 24 ساعت اثر میکنه. شکل خوراکی هم داره، ولی چون مریضان اکثرا انقدر استیبل نیستن که چیز خوراکی رو پایین تو گلوشون نگه دارن، اینجکشن خیلی کاربردیه. و ما میتونیم در کنارش از استومک پروتکتنت ها مثل H2 بلاکر ها استفاده کنیم. من خودم محصولاتی مثل فاموتیدین اینجکشن رو خیلی دوست دارم. فاموتیدین اینجکشن معمولا 0.5 to 1 میلی گرم پر کیجی SID یا BID استفاده میکنم. اما داروی دیگه که دوست دارم اومپرازول. اومپرازول هم معمولا 0.5 میلی گرم پر کیجی SID استفاده میکنم. معمولا تا وقتی استفاده میکنم که مشکل علائم گوارشی مریضم داره. داروی سیمتیدین یا سایمتیدین رو میگن که دیگه کامل نمیکنه. اوکی. خب حالا میگه در کل داروهایی که تا الان اینجا گفتیم، یکی از داروهای اصلیمون N اسیتیل سیستین بودش. میگه چه دوزی استفاده کنیم؟ دوزی ما کلا N اسیتیل سیستین رو توی کلینیک وقتی مریضمون بستریه، من شخصا 7 دوز ازش استفاده میکنم، یعنی 7 اینجکشن به مریضم میدم. اینجکشن اولم لودینگ دوز بالاتری هستش که معمولا 140 میلی گرم پر کیجی آی وی میذارم به مریضم. اما اگر خیلی مریضم کیس شدیدی باشه، این لودینگ دوز رو میتونم تا 280 میلی گرم پر کیجی هم بالا ببرم. میگه هم آیوی میشه هم خوراکی. نکته جالب اینه که مریضا اونقدر استیبل نیستن که من خوراکی بهشون بدم. من شخصا آیوی رو خیلی ترجیح میدم. یه علت این که حالا آیوی یکم سخت‌تر میشه، فیلتر مخصوص میخواد که هر کلینیکی ممکنه نداشته باشه. مشکل دیگرش هم زمانه، باید آروم تزریق بشه. یعنی با دستگاه هایی که تزریق آروم انجام میدن و مریض رو هم داشته باشه. هر کلینیکی نداره. خب ما تو اورژانس اینا رو داریم. مثلا همین پیو مال یا اورال خوراکی مال اینجور کیس هست. خب دوز اول دوز لودینگ دوزمون بود که من معمولا 140 میلی گرم پر کیجی میزنم آی وی که اونم باید سلولی و با استفاده از فیلتر انجام بشه و بعد 6 بار دیگه من این اینجکشن رو تکرار میکنم، اما دوز نصف استفاده میکنم، یعنی 70 میلی گرم پر کیجی میزنم.
هر 6 ساعت این کار رو انجام میدم. این از اینا که حتما انجام میدم و معمولا مریضم برای گرفتن این اینجکشن ها باید 48 ساعت توی کلینیکم بستری باشه. بعضی از کلینیسیان ها یا پت پویزن بسته به مریضم و علائم به ما پیشنهاد میکنن شما میتونین هر 6 ساعت انقدر ادامه بدین تا علائم بیمار برطرف بشه. مثلا کیسی داشتیم که acute liver failure داشت به خاطر چیز دیگه ای کامزایلیتول بود و ما این رو بیشتر از 6-7 دوز تکرار کردیم. فکر کنم ما حدود 3 روز مریض رو روی این دوز نگه داشتیم که خب اینو باز مشاوره میگیریم از پت پویزن، ولی تیپیکالش اینه که ما 7 دوز در کل تکرارش میکنیم هر 6 ساعت و دوز اول بالاتره، لودینگ دوز و دوزهای بعدی نصفه. خب این است. داروی دیگه که توی این مسیر صحبتشو کردیم سمی یا سپلمنت کبدی هست. نگران حفظ کردنش نباشین. اینا پکیج هایی که میان معمولا پشت سرش دقیقا پشت اون پاکت یه چارتی کوچیکی داره بر اساس وزن حیوان میگه چقدر به حیوان بدیم. ولی حالا تیپیکال دوزش 18 میلی گرم پر کیجی خوراکیه. متاسفانه این سپلمنت ها همشون خوراکیه و هر 24 ساعت یه بار میدیم. من خودم خیلی ترجیح میدم تا 1 ماه بدم. بعضی کلینیسیان دو هفته میدن. میشه این کارم کرد و جذبش تو معده خالی بیشتره. حالا یه سری داروها هم که دیگه بالاتر گفتیم مثل داروهایی که به معده کمک میکنه مثل مراپیتنت من اوردی گفتم، آنتی ناژیا آنتی وامیتینگ هست. دوزی که استفاده میکنیم 1 میلی گرم پر کیجی هست. معمولا زیر پوستی میزنیم اگر که حیوان آیوی فلوید کاتتر نداشته باشه. اگر آیوی کاتتر داشته باشه که میشه آیوی هم زد. هم تو گربه استفاده میکنیم هم توی سگ. من حالا اگه کاتتر نزدیم زیر پوستی، اگه کاتتر داشت که همون آیوی میزنیم. اگر که حالا پیشنهاد میکنه میگه اگر که ما نگرانیم یا میدونیم که لیور فیلیر داریم یعنی کبد اوردی فیل شده، سعی کن از داروهای ضد استفراغ دیگه استفاده بکنیم. چرا؟ چون که این مراپیتنت توی کبد باید متابولیزه بشه. اگه کبد اوردی فیل شده این دارو یا اثر نمیکنه یا هاف لایفش خیلی طولانی میتونه باشه. میگه از داروهای جایگزین دیگه ضد استفراغ استفاده کن مثل آندانسترون یا دولاسترون. دوزش هم 0.1 تا 0.5 میلی گرم پر کیجی آیوی هر 12 ساعت. من آندانسترون رو معمولا 0.5 میلی گرم پر کیجی آیوی میزنم هر 12 ساعت. برای دولاسترون میشه 0.6 میلی گرم پر کیجی آیوی هر 24 ساعت استفاده کرد. یه سری سپلمنت ها میشه استفاده کرد یا یه چیزایی که سپورتیو باشه نه سپلمنت، مثل ویتامین K1. ویتامین K1 هم 1 میلی گرم پر کیجی خوراکی یا زیر پوستی هر 12 تا 24 ساعت. من ویتامین K1 خیلی خوشم میاد ازش، مخصوصا مریضی که گفتیم مشکل انعقاد خونی نگرانیم یا مشکل هپاتیک فیلیر شدید نگرانیشو داریم. 1 میلی گرم پر کیجی از زیر پوستی رو خیلی من پیشنهاد میکنم. حالا بر اساس شدت اوضاع بین 12 تا 24 ساعت. ویتامین C هم که سلیقه‌ایه 30 میلی گرم پر کیجی خوراکی یا زیر پوستی هر 6 ساعت میشه زدش. متیل امبولر هم زده 1.5 میلی گرم پر کیجی آیوی 1 تا 2 بار. میگه آروم بزن فقط هم تو سگا. من اصلا پیشنهاد نمی کنم من اینکه واقعا پیشنهاد بشه از طریق پت پویزن. برای درمان KCS هم میشه از قطرات چشمی موضعی بر 2 تا چشممون استفاده کنیم. من آپتیکس کیر لوب رو دوست دارم و اصلا کلا هر مریضی که
هاسپیتالایز بکنم و بدونم که مریضم مشکل یعنی چشش ممکن خشک بشه، مثلا تو گربه ها حتما این مثلا لوب رو اوردی تو تریتمنت پلنم میذارم. گاهی وقتا اگر KCS همون اوضاعش زیاد باشه، چون تو KCS چشم حالت خشک پیدا میکنه و ترشحات ضخیم داریم و خوبه که یه ضد التهاب استفاده کنیم. من سایکلوسپرین رو دوست دارم به عنوان ضد التهاب. البته نه تو همه کیسا. وقتی که KCS دارم من معمولا یه شرمر تست میذارم، تستی که میزان تولید اشک رو در چشم بررسی میکنه. میزان نرمالش 15 تا 25. اگر که عددم پایین بود، مثلا 5-7 بود، من سایکلوسپرین رو به تریتمنتم اضافه میکنم در کنار اضافه کردن اپتیک سکیر لوب که در واقع آرتیفیشیال تیر نیست ولی یه سپلمنت برای چشم حساب میشه. اوکی. حواسمون باشه معمولا آستامینوفن توی محصولات تجاری با ترکیبات دیگه‌ای همراه میشن. معمولا برای اینکه اینا اثر بهتری داشته باشن میان اونا رو با اوپیویدها ترکیب میکنن. مثلا میبینیم که آستامینوفن رو با کدئین داریم یا با هایدروکودون، اکسیکودون، پنتازوسین، یه چیزایی مثل این، یه ترامادول حتی ترکیب میکنه. گاهی وقتا میان با سودافدرین ترکیبش میکنه، گاهی وقتا با آنتی هیستامین ها مثل دیفنهیدرامین ترکیبش میکنه، گاهی وقتا میان با انسیت ها ترکیبش میکنن مثل آسپرین، گاهی وقتا میان با کافئین ترکیبش میکنه. گاهی وقتا خیلی، یعنی همیشه مهمه که ما دقیقاً از کلاینت بپرسیم اگر میدونن که آسیتامینوفن توکسیسیتی داریم، یعنی به ما بگن دقیقاً چه دارویی بوده، چه برندی بوده، چه ترکیباتی توش بوده. اگر میتونن قوطیه رو با خودشون بیارن. یعنی تو همه کلاینت های من وقتی زنگ میزنن ریسپشن میاد میپرسه، میگم قوطی رو با خودشون بیارن ما ببینیم دنبال چه مشکلات دیگه‌ای باید توش باشیم. خب اینجا دیگه خیلی اطلاعات اضافه تری ما نداریم. میگه که ان اسیتیل سیستین اسم تجاریش در واقع مکومیسته. ما میتونیم به شکل اکسترا لیبل از مدل اینهالیشن، یعنی مدل تنفسی استنشاقی ان اسیتیل سیستین استفاده کنیم که اسمش مکومیسته، که میشه اون رو به شکل آیوی استفاده کرد. و ما برای استفاده کردن از N-acetyl cysteine به شکل IV نیاز داریم که از فیلتر مخصوص استفاده کنیم. فیلترمون معمولا 0.22 مایکرون هستش، یعنی خیلی سایز خیلی کوچیکی دارن که ما تو کلینیکا داریم. و وقتی هم که یه اینستراکشن مخصوص برای اینکه چطوری فیلتر استفاده کنیم، چطور دارو تزریق بشه با دارو میاد. و در نهایت ما باید کلاینتمون رو ادوکییت بکنیم و بگیم که بابا جان شما اصلا گربه داری، تایلنول مصرف میکنی، خیلی مراقب باشید، سیفتی رو براشون توضیح میدیم. یا مثلا سگ دارید یا استفاده نکنید، یا با مشاوره دامپزشک میزان مصرف تایلنول رو در حیوانتون تعیین بکنید. من شخصا به عنوان یک دامپزشک اصلا نمیرم سراغ تایلنول که به کلاینتم تایلنول پیشنهاد بدم، چون میدونم یه بار بگم دفعه بعد خدا میدونه که چه دوزی و چه مقداری استفاده بکنه. alright. میگه possible complication ها. خب من تیپیکالش آسیب شدید کبدی هستش و حواسمون باشه که به کلاینت بگیم مریض رو الان داره توی بعد 2 روز یا 3 روز بستری شدن میبره خونه. هیچ تضمینی نیستش که این کبد تو چند روز آینده شروع به علائم دادن نکنه. ممکنه که توی چندین روز طول بکشه یهو علائم بده. ما هیچ تضمینی نمی‌کنیم. ما حداقل میدونیم که
اون دو روز اول طلایی که خیلی خطرناکه رو فعلا به سر کردیم. این است. و صفحه بعد اینه که اگرم میره مثلا یه سری آسیب‌های کبدی ممکنه آسیب‌های دائمی باشن و تا ابد ما این آسیب رو داشته باشیم. تضمینی نیست که این برگرده به حالت نرمال. اوکی. خب دیگه میگه کلا باید با کلاینتمون حرف بزنیم راجع به پروگنوزیس بیماریمون، همون اولی که داریم با کلاینت حرف میزنیم که اصلا توضیح بدیم آقا ما مثلا تشخیصمون چیه، پلنمون چیه، باید یه توضیح کلی به مریض بدیم. به شکل کلی پروگنوزیس اسیتامینوفن توکسیسیتی fair to good هستش. یعنی چی؟ یعنی مثلا پروگنوزیسمون بین خوب شدن 60% ایناست. اگر که ما سریع، مخصوصا این تو سگا خیلی کمتر تو گرگان، تو سگا اگر که سریع بیایم این تریتمنت رو انجام بدیم که تریتمنت اصلیمون اول که بلاد ورک و دیاگنوستیکمون رو بذاریم و بعد بیایم از ان استیل سیستین که آنتیدوت استامینوفن سریعا استفاده کنیم. باید براشون توضیح بدیم که این قرار نیست ارزون باشه، قراره یه پروسه درمانی گرونی باشه و مریضمون حداقل 24 ساعت و تا 72 ساعت نیازه که بستری باشه. من 24 ساعت رو به هیچکی نمیگم، به همه میگم که من 72 ساعت رو 48 تا 72 ساعت رو نیاز داریم تا به یه مثلا یه آرامش نسبی برسیم. اگر که مریضی دارم مثلا سگی که علائم acute hepatic failure داره نشون میده، حیوانم خیلی بیحاله، خیلی داله، حیوانم زرده، مشکل تنفسی داره، کلش رو میزنه به این ور اون ور، وابلیه، اصلا دال حیوان یعنی هپاتیک انسفالوپاتی داره میده، علائم عصبی و کبدی شدید داره میده، پروگنوزیس من خیلی ضعیفتر و ضعیفتر میشه. هرچی این علائم بیشتر پروگنوزیس من پورتر هستش. اینجا اسمای دیگه ای که برای استامینوفن استفاده میشه رو گذاشته. من امیدوارم درست بگم. یکیش که تایلنوله، یکیش پاراکتموله، یکیش APAP، بعدی پروکازت، بعدی ویکودینه و در واقع هر دارویی که اصطلاح هدیک رو توش لیست کرده ممکنه استامینوفن توش باشه. هر دارویی که توش کولد اند ساینوس داره ممکنه که این استامینوفن تو لیست اینگریدینتش باشه. و در پایین تر اینجا یه سری ابریویشن ها رو گذاشته و معانیشون که اینا رو بعدا خودتون میتونید نگاه کنید. ما اینجا به پایان برسیم. منابعی که این مقاله یا موضوع استفاده شده هم گذاشتن. امیدوارم که این پرزنتیشن به درتون بخوره و مریضای این شدید بد اینجوری نشته باشیم. من متاسفانه داشتم پاپی داشتیم که استامینوفن انجکشن داشته و اتفاقا سرصورت برم کردم داشته. همکارم ادمیتش کرده بود. مریض وقتی من رفتم به کلینیک شیفت من بود تو اورژانس و به من گفتن آماده دیسچارژه، ولیای کبدی کاملا نرمال بود، حیوان استیبل بود، غذاشو میخورد، علائم گوارشی نداشت. روز سوم بود دیسچارژش کردیم، اوکی بود. من هفته بعد شنبه که روز ویکند سر کار بودم اورژانس بودم، اونر همین سگ رو تو حالت فلت کوما ورم کرده آوردش و علتش و اونر اینطوری میگفته خیلی خوب بودش چون خیلی حالش بهتر شده بود. من گذاشتم با سگ دیگم بیرون بازی کنه و یهو دیدم سگم رفته کلپس کرده. متاسفانه مانیتورایز کردیم مریض رو چون که فلیراب داشت، لیور فیلیر داشت، آزمایش خونش انیمیا شدید داشت، حیوان اوپن ماوت بریدینگ داشت توی پرزنتیشنش و این برای من تجربه بود که وقتی ما حتی دیسچارج میکنیم مریض رو و روز سوم میگیم اوکیه، مریض تا 1 ماه آیندهش
باید restricted activity خیلی شدیدی داشته باشه. یعنی اینکه بخواد مریض هیجان زده بشه، بره بیرون بازیای سنگین بکنه، دیگه روتین عادی نخواهد داشت. حداقل 2 هفته تا 4 هفته بعد فرستادن به خونه و خیلی مهمه، چون همه اینا ممکنه فلیراب بکنه و این اکسایتمنت و استرسی که بدن وارد میشه این آسیبای اکسیداتیو رو فعال میکنه. یکیش این حتما حواسمون باشه که ما این لیور سپلمنت ها مثل زنتونین رو تا 1 ماه به مریض بدیم. من تو همه مریضای این مدلین پیشنهاد میکنم که 1 هفته بعد از دیسچارج شدن، بین 5 تا 7 روز بعد دیسچارج شدن، حتما با رگولار وتشون ولیه های حتما CBC رو چک کنن به اضافه لیور انزایم ها. یعنی هپاتیک پروفایل و CBC رو تکرار میکنن و تو CBC هم من باز پیشنهاد میکنم کلینیسیانشون دیف رو بذاره، یعنی تو نوتم می نویسم به کلاینت هم میگم، تو دیسچارج اینستراکشن هم اینا رو لحاظ میکنم. تو این کیس ها فرستادن مریض با دیسچارج اینستراکشن خیلی مهمه، چون خیلی وقتا ممکنه حادثه بدی پیش بیاد و کلاینت بگه اصلا به من ادوکییت نکردن، به من نگفتن. داشتن دیسچارج اینستراکشنی که داکیومنت شده توی فایل، نه همه این کانورسیشن ها کامیونیکیشن ها داکیومنت شده خیلی مهمه و ادوکییت کردن مریضمون. پس کلاینت که اومد این همچین مریضی آورد، ما قول خوب شدن به هیچ وجه نمیدیم، هیچ چیزی رو ما نمیتونیم تضمین بکنیم. یکی از مسمومیت های بد و شدید هست، قابل پیش بینی نیست. ما حداقل میتونیم برای 3 روز اول تمام تلاشمون رو بکنیم که مریض رو سیف بکنیم و حداقل آسیب ها رو ایجاد بکنیم و بعد از دیسچارج مخصوصا تو سگا توی 7 روز اول تا 2 هفته اول هر ممکنه که علائم برگرده و یا آسیب کبدی فلیر آپ بکنه. این از پرزنتیشن من، امیدوارم براتون مفید باشه. خوشحال میشم که برای من کامنت بذارید یا نظراتتون رو بگید. خدا نگهدار.